چه کار کردی صدایی؟ کنی دیگر بچه ها دستیم نیست کجا؟ ناسکشی؟ تست دست فریاد کنید یا توبه اما هم وقت طلبه بودیم معلم ها را یک ساعت نیم ساعت نگاه میکردیم من وقتش دیگه که معلم ها طلبه را نگاه میکنن من 20 دقیقه درس گذشته درسیم یگان طلبه نیست آینده اینا چی میشیده باشه اینا کی میشیده باشه سلام علیکم استاد چه خیلی معلم جان سلامتیات خوبه کار بار زندگی ای کجا آمدی مطلب تست استاد همینجا بودم همین تا قدیمی استادم با تاگی ترزا گذاشتم شما را دیدم در کابینه تو خشتگی بدن دیلم سوختم یک استاد خبر بیرم میمره دیلت 20 دقیقه پیش بسوزه کنی دیگر بچه‌ها بچه‌ها مومینوف پی کادی شریفوف شه گو استاد هش باگا گرفتن چی گفت نهازمیان استاد وظیفه خانواده تو راستی 100% تایر استاد کنی وظیفه خانگی چی بود استاد تو وظیفه خانگی را نمیدونی شاعرا را پرسیدن آفرین شاعرا پرسیدن بردیو من به تو دو سوال میدیم یکم سوال سردفتر ادبیات کلاسیکی تاجیک کیست بگو سردفتر ادبیات کلاسیک ابو عبدالله تشریف زاد کی ابو عبدالله تشریف زاد کدام تشریف زاد اینا در دیاگنوستیک کار میکنم استاد احمق من میدونی دکتری چای وای دکتری دندان ای ابو عبدالله رودکی ابو عبدالله دویم سوال سردفتر ادبیات سویتی تاجیک کیست بگو صدردین نجمدین کی صدردین نجمدین کدام نجمدین اینا بعد نوزانی نوزاد رو بنوزم من میخونم کو احمق صدردین اینی صدردین اینی کم کم یاردم کنیم استاد بس چه بدت کسی خانی مومینو خطی دختران صفا چند و چند 8 کدام 8 8 بردیف خانی مومینو السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم ای مالادی السلام علیکم السلام میشه او چی در پیش سلطنت خورده صدایی اما خانه موزونشون کاک داشته گوش کن مومینو درباره مادر و خواهر کن شعر بدونی درباره مادر و خواهر بله میدونم کنی خان زن اگر آتش نمیشید خام میمونده ما زن اگر آتش نمیشید خام میمونده ما زن اگر آتش نمیشید خام میمونده ما آی دوام ندارد مومینو برای عید ظفر سرود خونه گوش کن من ساعت 3 38 عدد درس دارم رفتم معلم خوری امیدتون نگاه میزنه اومده شما رو میبیند فهمو بگم جاتا بیز معلم کی را بازی میبره سلام و علیکم سلام مومینو چه سلام تیایی وقتی معلم درس دادر اومد طلبه سلام و علیکم السلام نه روبرتی تو پیشکی گردد که هم بچه کوی مرا برای عید ظفر تیار کردن نکن شعر برای عید ظفر یگون تیاری هست هست رفتیم ای معلم ما بقى نه ما دوز نیست من 1 2 3 آمد خبر سیب خانه معلمی ما جانانه گونگلی چی خوندستی تو خاری عمومی نه خاری عمومی برای عید ظفر برو به سوادا اثر 1 2 3 آمد خبر سیب خانه معلمی ما جانانه بهارانه میمانه عید ظفر مبارک عید ظفر مبارک شان و گوهر مبارک تمام همین
همه دانشجوی حاضره ده هم حیرانم که باور کن نمیدانید چاک نقطی دانشجو روزی دراز میگردن در امتحان تیار میشن. من امتحان هم سال شده. السلام علیکم. استاد چیکار کنم؟ دستیج حمل است همه نستیج موندای کار. استاد چه خیلی وضعیت همه نست امروز امتحان. امتحان نکو همه میگوین که کوه به کوه نمیرسد آدم به آدم میرسد. کوه به کوه نمیرسد آدم به آدم میرسد. منم صنف 11 همین آدم حیران. استاد همین صنف 11 که شما رهبر صنف بوده حالا من در اینو کوراتور من کوراتور هم مبارک شود برای هم که پاپالان. استاد امتحانی بود همین بعد همین بسیار بعضی وقت در همین دانشجو من بسیار خیالی هم ده خیلی هم نه چند من شما رو خیلی اهمیت میتیم رهبرم نه همین خیلی حالا که استاد همین میپرسی که کجا میخوانی؟ جزیره استاد میبخشد شما کی رو؟ استاد ما شما رو نه ما همون دانشجو گفته شده استاد علی بو کی نام علی؟ نفس اینجا چخیل بچه ها؟ نه؟ ساز استاد تیاری ها با امتحان چخیل؟ تیاری هم استاد کنه دیگر بچه ها؟ بچه ها معلیم هم همجا جمع شدگم بچه ها همه بچه ها جمع شدگم همه یک تا شاگردی خوب دورم ده بهتره کنی؟ همه بچه ها اینم بردیه و مومینیم همه بچه ها جمع شدگم استاد شد من همه دفترچه پریویت استاد اولو نه نغز من همین دفترچه امتحانی شما رو یک دیده برا من مایل خب میگیریم گوش کن تو چند نخواه گرفتم تو به عقلی چی؟ ما زبان درست 3 نمیتونیم گرفته تو گم 10 تا میگیریم. من امتحان شما را نمیمونم. برای چی استاد؟ برای همین یکمش شما در امتحان در کردید، دویمش در امتحان تیار نیستید. من تیار نیستید. ما یک هفته پیشکی تیار شدیم. ما یک ماه پیشکی ایپابی رو اومدیم. شما باید 2 ماه پیش تیار میشدید. ما 2 ماه پیش ما گندم دروی رفتیم استاد. بس مومینوف مایلش من اینها رو به نظر میگیرم. نرگس شما در درس نیست. نرگس کسا در ششم باش قربالا خواب است. برای نبودن نرگس من امتحان شما رو نمیمونم. استاد از 1 دقیقه من نرگس رو میارم. به مرشیده قره بالاش بردنه نمیکنه او طبیب بپر تبا بچه نرگس به مرشیده قره بالاش بردنه نمیکنه او طبیب بپر تبا بچه رسمی خوبی دخترا او کال باشه دارو تیغ زدن نرگس نیافته شیفا نرگس به مرشیده قره بالا رفته نمیکنن طبیبان بپر تبا بچه آبروی نرگس بود ای پشتی یک بای بچه نرگس تولد کرده یک دختر یک بچه نرگس به مرشیده قره بالا رفته نمیکنن طبیبان بپر تبا بچه نرگس به مرشیده قره بالاش بردنه نمیکنه او طبیب بپر تبا بچه امتحانا سر شیده نرگس منکسر شیده بای بچه پول روان کرد ملیم راضی نشیده یا پول یا درس نه پول نه درس نه پول نه درس نه پول نه درس معاش خوبه یا پاره ملیم بمان بهاره معاش خوبه یا پاره
خوبه یا پاره ملیم بمون بهاره معاش خوبه یا پاره ملیم بمون بهاره پس پسی خانه میرم معاش خوبه یا پاره معاش خوبه یا پاره ملیم بمون بهاره واسط بهانه میرم معاش خوبه یا پاره معاش خوبه یا پاره ملیم بمون بهاره ای برای پول امتحان معاش خوبه یا پاره معاش خوبه یا پاره ملیم بمون بهاره رنگی دیوانه میرم معاش خوبه یا پاره معاش خوبه یا پاره ملیم بمون بهاره ملیم داره اشاره هاش میفاره به کاوه کی سهاره به برایم پلاره ملیم کم کم کیف داره پنج میکنه کراره ای معاش خوبه یا پاره ملیم بمون بهاره معاش خوبه یا پاره ملیم بمون بهاره معاش خوبه یا پاره ملیم بمون بهاره ملیمی کیفی دو چشمت خمار مستت بزن دیلت بگیره قرار ملیمی کیفی دو چشمت خمار مستت بزن دیلت بگیره قرار گر تو بمانی به همان 5-4 سری هر بهات بگی 10,000 و فکر میمان ملیم شیدی بیزار سامانی بگی یا پلهای باریک دار ملیمی کیفی دو چشمت خمار دولاره بگی نکن فکری بسیار ملیمی کیفی دو چشمت خمار و فکر میمان شیدی ملیم بیزار ملیم جون ای دیلکم جان ملیم با دیلکم با ای دیلکم جان ملیم با دیلکم با خبر نداری ملیم جان ای کیسه ما خبر نداری ملیم جان ای کیسه ما ای دیلکم جان ملیم با دیلکم با خبر نداری ملیم جان ای کیسه ما خوابم کی نمیبرد که خوابود بینما در کیسه نمیخنجه دستم کمانما رنگکته برنگی سوت خدا هر روز بینما پایل شیدم شاگردا پس عبادی شما ای دیلکم جان ملیم با دیلکم با خبر نداری ملیم جان ای حالکی ما ای دیلکم جان ملیم با دیلکم با خبر نداری ملیم جان ای کیسه ما ای دیلکم جان ملیم با دیلکم با خبر نداری ملیم جان ای حالکی ما ای دیلکم جان ملیم با دیلکم با خبر نداری ملیم جان ای کیسه ما استاد ناشکری نکه ملیم جان بخدا هم بچه درست بگم پلا بگی بهارمون بخدا نو بزنم ملیم جان هرگیز آمد استاد ملیم جان خیلی پلا دیگه نمیابی بهاتون 5 تشکر رفت از اینجا من تو رو نمیمان راه گفتم ملیم همین یکی زمینی مرا بمان با ما اینجا قطعی تو کار کردنیم همین مکتب با تو من معلم عرق بیچار نتر مخمشم